سلام، خیلی خوش اومدیم به یه ویدیوی دیگه. آقا بالاخره زمان اسباب کشی ما هم فرا رسید و این هفته داریم موو میکنیم، داریم از کلگری میریم. خیلی ذوق دارم، خیلی واقعا خوشحالم، ولی از یه طرفی ناراحت هم هستم. دارم واسه اینجا خیلی تنگ میشه. خیلی خاطرهای خوبی اینجا ساختم، خیلی کلگری رو واقعا دوست داشتم. حالا اگه دوست داشتین شما هم بدونید راجع به کلگری، میتونم یه ولاگ دیگه هم درست کنم، کلا بگم خوبی و بدیاشو که چه جوریه. ولی در کل اینکه دارم برمیگردم، دارم میرم، خیلی ذوق دارم. این چند روزم همش درگیر چمدون بستن و باکس چیدن و اینا بودیم، ولی الان داریم میریم یه جا هوم دیپو، دوباره باید یه سری باکس بخریم. خیلی وسیله زیاده، همینجور داریم جمع میکنیم که دیگه چند روز دیگه بریم. دلم واسه این ویو هم واقعا تنگ میشه، خیلی ویوش خوشگله خدایی. کلگری قشنگ. یه سری از باکس هم اینجا جمع کردم، یه سری دیگه هم اونجاست، ولی هنوز یه سری دیگه نیاز داریم بریم بگیریم، اونا رو هم جمع کنیم حسابی و که دیگه برگردیم. گفتیم اول بیایم یه جا یه غذا بخوریم بعدش بریم. اومدیم یه جا برگراش خیلی میگن معروفه، بعد خیلی باحال، دکور کل رستوران صورتیه، خیلی جالبه، خیلی باحاله. چقدر کیوت همه چیش صورتیه، وای. یه دقیقه اومدیم توی پت سمارت رو نگاه کنیم که یه فروشگاه خیلی بزرگه، اما اقسام همه وسیله‌ای که واسه هر نوع پتی باشه رو داره. بعد یه قسمتش از پرنده و اینا داره، خیلی بامزه است. کیوت. چه همستره؟ چه بامزه است. با اینا رو آخه کی با من پت از اینا میخره؟ نمیدونم واقعا. این عکسشه؟ ای خودش نیست، قایم شده. ماهی ها رو چقدر کوچولوه، خیلی کوچیکه. مزدست چرا اینجا؟ خیلی فروشگاه بزرگیه. با یه چیز جالب این که یه قسمت رو اینجا درست کردن توی این پت سمارته که پت ترینینگ داره، میتونی پتتو بیاری اینجا ترینش میدن. بعد اینجا آمده یه لیست زده عکس همه اون سگایی که گریجویت شدن حالا به اصطلاح و گذاشته اینجا. اینه این قسمته. بعد اومده عکس همه این سگا رو چاپ کردن گذاشتن با اسمشون، کنارش هم نشه گریجویت، یعنی نه گریجویت شدن. خیلی باحاله. اینقدر چیز کیوت و بامزه دارم دلش میخواد یه پت بگیره. من خودم خیلی سگ دوست دارم، یعنی عاشق سگم از بچگی، هم مثلا همیشه دوست داشتم داشته باشم و اینا، ولی هیچ وقت خانواده مسئولیتش رو قبول نکرد. و واقعا هم الان که به این جایی که هستم رسیدم و دارم میبینم اطرافیانم و خیلی نگهداری از سگ واقعا سخته و من خودم الان اصلا آمادگیشو ندارم، ولی شاید بعدن گرفتم. خیلی چون سگ دوست دارم واقعا، خیلی هم همه چیزاشون کیوته. اومدیم هوم دیپو، اینجا هم یه فروشگاه خیلی بزرگه،
که همه چی داره، همه وسایل خونه، حالا نه صرفا فقط خونه، همه چی هر چیزشون فکر کنید. و اینجا یه حالت بر هاوس توره که همه چی داره، خیلی باحاله. و درخت کریسمس آوردن، چون دیگه کریسمس نزدیکه. یه دونه هم گاردن داره، اما اصلا گل و گیاها میشه خرید، کاشت. کلی چیزای کریسمسی باحال آوردن. دلم یه بار درخت بگیرم تزیین کنم، خیلی حال میده. اینم قسمت کارتوناشه که حالا چند تا سایز مختلف و بررسی های لازم انجام بدیم، برداریم که ببینیم چی میشه.
من یه سری از وسایل‌ها رو جمع کردم تو باکس چیدم، هنوز خیلیش مونده. یه سری وسایل آشپزخونه و اینا هست هنوز که باید بچینم با یه سری دیگه از لباسام، ولی دیگه بیشترش تموم شده. یعنی قشنگ تو ذهنم دارم که الان چی رو باید کجا بذارم. سریع میشه دیگه، به روز دیگه راه میفتیم. یه خورده دلم گرفت، داشتم وسایل رو اینا رو جمع میکردم، ولی از یه طرف انقدر ذوق و شوقم دارم برمیگردم که خونسا میشه با هم دیگه. الان یه حالت، یه حس خونسایی دارم. نمیدونم خوشحالم ناراحتم. It's okay دیگه، زندگی همینه. آدم ها همه جا میرن، همه کار میکنن، تجربه جدید کسب میکنن، ممکنه جاهای جدید زندگی کنن و مجبورشن برن از اونجا خاطرهای خوب بسازن، ولی به نظرم هر چیزی توی زندگی آدم ها یه پایانی داره دیگه. ولی اینو میدونم که کلی اتفاقا و چیزای خوب دیگه در پیش دارم، کلی تجربه جدید قراره کسب کنم، دوباره برمیگردم، کار جدید، خونه جدید، واسه همه اینا خیلی ذوق دارم. کلی ویدیوهای خفن و بالا دیگه براتون میگیرم با دوستام، با آدمای بیشتر، چون که ونکوور خیلی دورم شلوغ‌تر میشه، جای بیشتری میرم، فان بیشتری قرار داشته باشم. کلی ویدیوی جذاب تو راه داریم، کلی چیزای جدید در انتظارمه و این خودش خیلی جذابه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراهی کردین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. برام کامنت بذارین اگه دوست داشتین. اگه دوست داشتین براتون ولاگای بیشتر درست کنم در رابطه با کلگری، سوالی داشتین جواب میدم، حتما توضیح میدم اینکه زندگی اینجا چجوری بود، از تجربیاتم براتون میگم. دوستتون دارم.